This is the third talk on the 10 commandments that God gave to Musa. بخش سوم از فرمان خدا که به موسی داده شده. In this talk we will deal with the next 2 commandments. در این بخش اشاره میکنیم به 2 فرمان بعدی. And we will now hear them read to us in Farsi. و الان ما اونا رو میشنویم که به زبان فارسی بر ما قرائت میکنن. نام یهوه خدایت را به ناشایستگی مبر، زیرا خداوند کسی را که نام او را به ناشایستگی ببرد بی سزا نخواهد گذاشت. روز شبات را به یاد داشته باش و آن را مقدس شمار. 6 روز کار کن و همه کارهایت را انجام بده. The first commandment tells us not to misuse the name of God. فرمان اول به ما اشاره میکنه که اسم خدا رو به عنوان ناشایستگی استفاده نکنیم و ازش سوء استفاده نکنیم. His name is holy and should be kept holy. اسم خدا مقدس هست و باید مقدس شمرده بشه و استفاده بشه. But sadly, it is often misused and even used as a swear word. اما متاسفانه گاهی اوقات به عنوان حتی زمانی که میخوان دشنامی رو بدن استفاده میکنن و ازش به عنوان ناشایستگی استفاده میکنن. It is used in a way that we will not use our parents' names. به طریقی استفاده میشه که ما اسم پدر مادرمون رو استفاده نمیکنیم اونجوری. And if we wouldn't use the name of our loved ones that way, then we shouldn't use God's name that way. بنابراین اگر اسم کسایی رو که ما خیلی دوستشون داریم رو در مواقع ناشایست به کار نمیبریم، نباید اسم خدا رو هم به عنوان در مواقع ناشایست به کار ببریم. Because his name is the most holy of all. چون اسم خدا از همه اسمها مقدس تر هستش. This means much more than just not swearing. این معناش اینه که بالاتر از این هست که فقط در مواقع فحش دادن یا ناسزا گفتن استفاده بشه. Any bad thing that is done in God's name misrepresents who God is. هر موقع که به عنوان بدی از اسم خدا استفاده بشه به عنوان خیلی ناشایست هستش و جایگاه خوبی نداره. So fighting and pride, به عنوان مثال دعوا کردن یا وقتی که غرور داریم، an unforgiving heart or lack of mercy, وقتی که قلب سخت شده‌ای داریم و کسی رو نمیخوایم ببخشیم. if these things are done in God's name, it dishonors who he is. اگر این کارها رو زمانی که اسم خدا رو به کار میبریم انجام بدیم، داریم در واقع به خدا توهین میکنیم و اسمش رو نامقدس میشماریم. Only living a holy life really honors God's name. فقط یک زندگی مقدس که انجام بدیم میتونیم اسم خدا رو مقدس بشماریم. The next commandment tells us to remember the Sabbath day. فرمان دوم در مورد روز سبات یا همان شنبه هستش. To set it apart, to be holy and to do no work on that day. در اینجا اشاره شده که هیچ کاری رو در اون روز انجام ندیم و اون روز رو مقدس بشمارید. God used the prophet Musa to rescue the Israelites from slavery in Egypt. خدا از پیامبر موسی استفاده کرد که برای نجات دادن بردگان از مصر اونها رو نجات بده. As slaves, they had to work every day. به عنوان برده اون بردگان باید هر روز کار میکردن. They were at the mercy of their master's commands. اونا منتظر بخشایش اربابانشون بودن. But God was telling them to take a break for one day every 7. اما خدا بهشون گفتش که یک روز هفته رو از 7 روز رو استراحت کنند. This was meant to be a blessing. این یک به اصطلاح سعادتمندی و یک برکت بود برای اونها. One day in 7 to rest and relax. یک روز از 7 روز هفته برای استراحت کردن. To thank God for all his goodness. برای شکرگزاری خدا برای همه خوبیایی که هست. And remember all the good things he has given. و به یاد آوردن این که همه خوبی‌ها و همه کارهای خوبی که برای ما کرده و به ما داده. Studies have shown that human beings achieve more and work better when they take regular time off.
مطالعات ها نشون داده که ذهن انسان Could you please repeat it? Studies have shown that human beings achieve more and work better when they have regular time off. مطالعات نشون داده که ذهن انسان درک و باز بهتر میتونه کار رو انجام بده اگر به صورت منظم استراحت داشته باشه. بازیافت بهتری داره. If people work 7 days a week, اگر مردم 7 روز هفته رو کار کنند، they become tired and their energy lapses. اونا خسته میشن و انرژیشون کاهش پیدا میکنه. They become less efficient. بازیافتشون کمتر میشه. If they take 1 day off each week, they work better. اگه 1 روز هفته رو استراحت کنن، بهتر کار میکنن. The Jewish Sabbath was Saturday. روز مقدس و تعطیل یهودی‌ها شنبه بودش. The last day of the Jewish week. آخرین روز هفته یهودیان. This was to commemorate Moses' account of creation. این روزی بودش که یاد می آوردن Moses' story of creation. داستان خلقت رو از طریق موسی. That God made the world in 6 days and rested on the 7th. و اینکه به موسی گفته شده بود که خدا دنیا رو در 6 روز خلق کرد و در روز هفتم استراحت کرد. The early Christians changed the day of rest. مسیحیای اولیه روز استراحت رو، روز تعطیلی رو تغییر دادن. They changed from the Saturday to Sunday. از شنبه به یک شنبه این روز تغییر پیدا کرد. The first day of the Jewish week. که اولین روز هفته یهودیان بودش. The reason they did this was because Jesus rose from the dead on the Sunday. دلیل این که مسیحیان این کار رو کردن این بود که عیسی مسیح در این روز، در روز یک شنبه رستاخیز شد از مرگ خودش و زنده شد. He appeared to his disciples on that day. برای حواریون خودش در اون روز ظاهر شد. And then again appeared to them the next Sunday. و یک شنبه هفته بعد دوباره برای اونها ظاهر شد. So the only reason Christians commemorate Sunday پس تنها دلیلی که مسیحیان یک شنبه رو به یاد میارن instead of Saturday به جای شنبه این روز رو مقدس میشمارن و تعطیل کردن is because Jesus came back to life on that day. به خاطر این هستش که عیسی مسیح در اون روز دوباره به زندگی برگشت. And a new message of God's forgiveness came to the world. و پیام جدیدی از بخشش خدا به دنیا منتقل شد. The pressures of modern life ارزش‌های دنیای جدید can tempt us to ignore having a day off. میتونه ما رو وسوسه کنه که این روز تعطیل رو بذاریم کنار و بخوایم کار کنیم. But God gave it for our own good. اما خدا این رو برای خوبی خودمون بهمون داد. We need the rest and relaxation. ما نیاز به استراحت داریم. And all of God's commands و تمام فرمان خدا are not just a test for us, یک امتحان برای ما نیستن، but are actually for our own good. اما برای خوبی خودمون هم هستن در اضافه.